سلام سلام به همه شما گلای خوشگله تو خونه. بچه ها با هم دیگه میریم مرغمون رو شروع کنیم به رنگ کردن. نوکش رو رنگ نارنجی میزنیم. بچه ها ببینید، آروم به نوکش رنگ نارنجی میزنیم. شما هم با من بزنید. خب چقدر داره خوشگل میشه بچه ها. خیلی این خانواده مرغ و خروسا دارن قشنگ میشن. قلممو تمیز میکنم، رنگ قرمز رو میزنم به تاجش. تاج مرغمون از تاج خروسمون باید کوچیک‌تر باشه. آفرین. خب این سمتش هم بزنید. قشنگ کل تاج رو باید به رنگ قرمز درارین. توهاش و بیرونش و کلا همه جاش باید رنگ قرمز داشته باشه. بازم قلممو تمیز میکنم. خب میخوام برم برای قسمت بعدی. به بدنه مرغم رنگ زرد میزنم بچه ها. البته شما میتونید مثلا قسمت بالا رو زرد کنید، قسمت پایین رو یک کوچولو خردلی قاطیش کنید که یک کوچولو پررنگ تر بشه. اگه هم دوست ندارین کلا میتونید به رنگ زرد درش بیارید، هیچ مشکلی نداره. خب بچه ها ببینید چقدر داره خوشگل میشه. وای من که خیلی حس خوبی به این مرغ دارم، خیلی خوشگله بچه ها. مثل من همینطوری در بیارید. آفرین، آفرین به شما. باریکلا. قشنگ رنگش کنید. اگر یه وقتی مثل من دستتون خورد به تاجش و زرد شد اشکال نداره، دوباره میتونید وقتی خوش شد با رنگ قرمز اونجا رو درست کنید. خب ببینید من قسمت پایینش رو یه کوچولو پررنگ تر کردم، یعنی مثلا یه کوچولو رنگ اوک بهش قاطی کردم که یه ذره پررنگ تر بشه. ولی خب شما میتونید نه این کار رو نکنید. خب بچه ها ببینید، بله دیگه کم داره تکمیل میشه. بریم برای چشماش. میتونید شما سیاهی چشم رو که گذاشتید توشو به رنگ سفیدم در بیارین. این دیگه سلیقه شماست. من یه ذره دارم قسمت بالش رو میبینید یه ذره روش چین میندازم. ببینید مثل من. خب ببینید چقدر قشنگ شد. البته خیلی رنگش رو متفاوت ندین، یه ذره زرد توش قاطی کنید مثل حالت پر به دست میاد. ببینید مثل من یه چند تا انگار مثلا پراش اومده رو هم دیگه. میبینید کاملا هم نمیخواد منظم و مرتب باشه.